درود بچه ها. تو کانال نوالیسم مدرن عرفان شمنیسم کاستانه دارو بر اساس آموزه های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدیم. خب همونطور که در جریانید بحثمون پیرامون مفهوم بیعملی بوده. تو این ویدیو قصد دارم یک کم به طور کاربردی تر به این مفهوم not doing بپردازم و خواصش رو بر کالبد انرژی خدمتون ارائه کنم. اما یکی دو تا مثالم بزنم. یکی میخواد آستانه صبر و تحمل خودش رو هک بزنه. قانون اراده خودش رو میخواد تست بکنه. چقدر قویه، چقدر ضعف اراده داره. من قبلا براتون گفتم دیگه سرسری بگم دیگه، خیلی توقف نکنیم. مثلا موقع تشنگی یا گرسنگی در حالی که ذهن من داره بی وقت فرمان به رفع تشنگی و گرسنگی میده، مثلا میگه ای برو آب بخور، برو غذا بخور، ای برو اعلام کن، این کارو بکن، اون کارو بکن. من تا جایی که ارادم میکشه، تا جایی که اراده میکنم، عمل رفع تشنگی و گرسنگی رو باید به تعویق بندازم. قبلا براتون مثالش رو زدم. تا جایی که ارادم اجازه میده. میخوام بفهمم چقدر اراده دارم دیگه. یک تست، یک محکه. در واقع اراده واقعی یعنی اینکه تا زمانی که انرژیم اجازه میده دقتم رو از فرمان ذهنی منحرف کنم و بدین ترتیب گفتگوی ذهنی خودم رو که خاستگاه بیگانه داره کاهش بدم. یعنی چی؟ مثلا تو همین قضیه رفع تشنگی باید ببینم از لحظه‌ای که فرمان به تعویق انداختن رفع تشنگی رو قصد میکنم، صادر میکنم، تا لحظه‌ای که گفتگوی درونیم در این ارتباط خاموش میشه چقدر طول میکشه. قبلا هم مثالش رو زدم. از الان که تشنگی بر من چیره شده، غالب شده، مثلا به تعویق میندازم، میگم 1 ساعت دیگه رفع تشنگی میکنم، ببینم چند دقیقه طول میکشه تا گفتگوی درونیم در این ارتباط قلقم بشه و کنار زده بشه. تا کی میخواد مغز منو بخوره؟ هرچی زودتر بتونم اون گفتگوی درونی رو خاموش کنم، کانال درونیم رو سازماندهی بکنم، این نشون میده که اراده من قوی تره. هرچی دیرتر طول بکشه ممکنه تا خود اون 1 ساعت اصلا مخم پیاده شه فرضاً با گفتگوی درونی. خب این یعنی صفر دیگه، یعنی هیچ، این داغونم. حالا مهم نیست من رفع تشنگی بکنم یا نکنم، یا رفع گرسنگی بکنم یا نکنم، چون عمل دیگه قبلا هم گفتیم عمل خودش فی نفسه بی اهمیته. مسئله اینه که با این تریک، با این بی عملی، من چقدر میتونم ارادم رو بچربونم، چقدر میتونم ارادم رو در واقع تقویت بکنم، چقدر به خودم ثابت کردم که اراده من در اولویت تا فرمان ذهنی من. مثال دیگه، مثلا بنا به دلایلی غمباد شدم، مثلا نای انجام هیچ کاری رو ندارم، ایوان کنم یه جای نامطلوب گیر کرده، کالبد انرژیم پنچر شده، تخلیه انرژی دارم، پرواگر داره مینوشه، لذت داره میبره، سرمست شده، من پنچرم، دست و دلم به هیچ کاری نمیره. واضحه که تو این حالت دچار یه نوع تسخیر شدگی شدم دیگه. توجه میکنه اراده من اشغال شده، پرتوهای اراده من به کار گرفته شده توسط بیگانه، کالبد من تحت تصرف و تسلط بیگانه در اومده. به نوعی باید پرتوهای اراده‌مو با بیعملی تیز کنم. این بیعملی حالا میتونه به سادگی یک دویدن باشه، بریم باز خود بیعملی مهم نیست که چی کاری میکنم، مهم قصدیه که پشت بیعملی میذارم. اون کار رو با قصد دور زدن اون حفره پیوندگاه انجام بدم، با قصد قطع اون عمل سرشیرگیری که درش به دام افتادم انجام بدم. میتونه دویدن باشه، یه پیاده‌روی ساده باشه، دوچرخه سواری باشه، میتونه دیدار با یک اهل معرفت باشه، استفاده از یک مشاور باشه، میتونه تحقیق و مطالعه باشه، مطالعه مقاله، کتاب، میتونه غذا درست کردن باشه، میتونه نوشتن باشه، نوشتن هر آنچه که دلم میخواهد، میتونه یادداشت برداری باشه، گوش دادن به موسیقی انرژیزا باشه و امثال هم. هر عملی که هیچ ربطی به فرامین ذهنم نداره، دقت میکنی؟ اون عمل رو باید انجام بدم، نه عملی که ذهن من داره در قالب گفتگوهای درونی در کالبد انرژیم جاری میکنه. در این صورت کم کم که بی عملی هام رو امتداد میدم، باعث میشه پرتوهای ارادم رفته رفته تیزتر و تیزتر بشه. یعنی یک بیننده انرژی که از بیرون شما رو آنالیز و اسکن میکنه میبینه پرتوهای شکرتون داره تیزتر و تیزتر میشه. حالا با اون تریکی که زدید، با اون عملی که به عنوان بی عملی دارید انجام میدید، یعنی نهایتا شما یه عمل دارید انجام میدید، یک عمل جدید، مثلا اون قضیه رویابینی، یک عمل جدیده، یک عمل سرچشمه‌گیری جدیده.
ولی قصد بی‌عملی یعنی عنوانش بی‌عملیه. مثالی که قبلا براتون زدم، خیلی‌ها تنسگریتی کار میکنن ولی هیچ نتیجه‌ای ازش نمیگیرن، به خاطر اینکه به عنوان عمل باهاش سر و کار دارن. ما باید تنسگریتی رو به عنوان بی‌عملی اجرا بکنیم. خیلی مهمه. وقتی میگیم عنوان بی‌عملی یعنی قصد نرمش ناپذیر داخل بچه‌ها، قصد نرمش ناپذیر پشت بی‌عملی هستش که باعث حرکت در آوردن پیوندگاه و فعال سازی حلقه دوم اقتدار میشه. نهایتا گفتم بی‌عملیم رو بعد امتداد میدم تا دیگه میبینم از اون حالت قبلیه در اومدم، دیگه اصلا اون افکار پریشان رو ندارم، همچینم افسرده نیستم، یا اصلا تشنم بوده فرضاً، اصلا تشنگی فراموش شده، اصلا گرسنگی یادم رفت، بهش فکر نمی‌کنم، گفتگوی درونی رو خاموش می‌کنم. دقت می‌کنه این یعنی اراده چربیده، اصلا دیگه درگیری درونی در اون ارتباط ندارم. از مرتبه به بعد دیگه فرمان اراده من جایگزین فرمان ذهن بیگانه میشه و نهایتا جایگزین فرمان عقاب میشه. همونطور که گفتم اتفاقی که میفته اینه که پیوندگاه هم از لنگرگاهش در میاد، پیپ بره بیرون، سر می‌خوره یه جای بهتر. دیگه اون قفلی قبلی رو ندارم، یه قفلی ذهنی هستش در واقع. این بی‌عملی من در این حالت هیچ فرقی با عمل بی‌عیب و نقص برای امداد گرفتن از روح نداره، ضلع دیگر مثلث انرژی. در واقع من با بی‌عملی روح رو احضار میکنم یا همون قصد رو فراخوانی میکنم در واقع، تا بیاد به تیز کردن پرتوهای اراده‌ام کمک بکنه. گفتیم دیگه اراده چیزی جز قصد شخصی نیست، هم مرتبطن. با این تریک، با این حقه در واقع من میام سطح انرژی رو ارتقا میدم. منتها یه نکته وجود داره. یه نکته‌ای در ارتباط با اجرای بی‌عملی‌های از این دست وجود داره، این که بایستی با چاشنی جنون صورت بگیرن. یعنی چی؟ یعنی در عین حال که از روی عدم احساس اهمیت انجام میشن، بایستی به غایت دقیق و با جدیت تمام و بی‌عیب و نقص انجام بشن. یعنی اینطور نباشه که مثلا جناب عالی داری بازی میکنی، مثلا بی‌عملی رو داری انجام میدی، فکرت اینو بهت خب حالا انجام ندادی مهم نیست. نه، انجام بی‌عیب و نقص اون عمل، اون بی‌عملی در واقع باید در صدر اولویت قرار داشته باشه. هیچ چیزی مهمتر از این نیستش که اون بی‌عملیه به بهترین و تمام‌ترین شکل خودش اجرا بشه تا اثرش رو بر پرتوهای اراده بذاره، وگرنه بازی مضحک اقتدار تولید نمی‌کنه. نتیجه اصلی تمرین مداوم بی‌عملی چیه بچه‌ها؟ اینه که از مرتبه به بعد همه اعمال شخصی سالک از روی اراده و با آگاهی شخصی نسبت به عواقبش صورت میگیره و از شخص سر میزنه. و این یعنی چی؟ به تعبیر موازی یعنی اتصال دائمی با روح یا تجرید. بس شد به اون تکه پازل جلسه قبلی کلاس. اینکه از مرتبه به بعد دیگه نیروی قصده که زندگی سالک جنگجو رو پیش میبره. بنابراین واسه همینه که ما میگیم بی‌عملی یکی از المان‌های انضباطه. مثلا هر از گاهی باید باشه. حالا من مثلا با رقص اقتدار حلقه اول قدرتم رو تضعیف میکنم. باعث میشه حالا هر مودی که داشته باشم تغییرش بده. از اون یک نواختی منو در میاره. ترجمه کنیم. وقتی همه اعمال از روی آگاهی باشه، یعنی تصمیمات فردی در ماکسیموم اقتدار خودشون شکل میگیرن و مستقیما به قصد فرمان میدن. این یک ایدئال برای جنگجو بچه‌ها. واسه همینه که یک جنگاور شمن همه چیز رو در زندگیش به عنوان چالش میبینه و میپذیره و ازش برای تقویت اراده خودش استفاده میکنه. به خصوص برای جنگجویی که به کالبد انرژیش دست پیدا کرده. کوچکترین مشکل و بهانه‌ای بخواد توی زندگیش پیدا شه، ازش به عنوان یک سکوی برای ارتقای دانش، معرفت و قدرت و انرژیش استفاده میکنه. و همون چالش میشه سنگ محکی برای در واقع سنجش قوه ارادش. اوکی؟ پس محک زدن قوه اراده که شکلی شد، همونطور که قبلا براتون توضیح دادم. حالا در قالب یک مثال، نمیدونم درگیر تشنگی هستی، گرسنگی هستی یا تحت فشار جنسی هستی، حالا هر چی. در هر مورد اصلا رفع اون نیاز یا ارضای اون احساس اصلا اهمیت نداره. انجام یا عدم انجام کار ملاک نیست، بلکه معیار اصلی خاموش نگه داشتن گفتگوی درونی ذهنی هستش تا در ظرف و مدت زمانی که با قصد تعیین میکنیم
که انجام اون عمل یا ارضای اون احساس رو به تعویق بندازی. خاموش نگه داشتن گفتگوی درونی، یعنی جایی که دیگه اصلا بهش فکر نکنی. این یعنی بلاک کردن پروازگر به نوعی، یعنی در واقع یک سدی بر جریان افکار با اراده خودت احداث میکنی که جریان انرژی خاری رو کاملا ببنده. خیلی خب، بس رو تا اینجا نگه میدارم. تو ویدیوهای بعدی کمی بیشتر در رابطه با آثار بیعملی بر آگاهی و ادراک فردی براتون توضیح میدم. راستی حمایت از چنل نوالیسم مدرن یادتون نره ها.